در این فیلم میخوام با هم یک بار برای همیشه قابلمه ها و وسایل مختلف کنسرو سازی رو بشناسیم. از مدل های خیلی ساده که فقط تا نزدیک به 100 درجه سانتیگراد دما رو بالا میبرن تا مدل های نیمه حرفه‌ای خونگی مثل زودپز ها که با ایجاد فشار میتونن دما رو به حدود 112 تا 119 درجه سانتیگراد برسونن. بعدش با هم میریم سراغ قابلمه های حرفه‌ای تر که توی خونه هم قابل استفاده هستن و با فشار استاندارد میتونن دما رو تا 121 درجه سانتیگراد بالا ببرن. توی این فیلم قدم به قدم یاد میگیریم که هر کدوم از این قابلمه ها برای چه نوع کنسرو سازی مناسب هستن، چه محدودیت هایی دارن و چطور میتونن به ما کمک کنن که در خونه کنسرو های ایمن، سالم و استاندارد درست کنیم. در ابتدای کار لازم میدونم این توضیح رو بدم که تمامی دستگاه ها و قابلمه هایی که در این فیلم معرفی میکنم وسایل شخصی من هستن و حاصل سالها تجربه عملی در کنسرو سازی خونگی هستن. این فیلم هیچ گونه جنبه تبلیغاتی یا همکاری با یک برند یا کارخانه خاصی رو نداره. هدف فقط انتقال تجربه و آموزش استفاده صحیح از ابزارهای مختلف در محیط خونه هستش. قابلمه‌ای که الان در تصویر می‌بینید از شرکت وک هستش. این یک شرکت آلمانیه که از اوایل قرن 20 تا امروز تولید کننده اصلی ابزارهای کنسروهای خانگی هستش. از شیشه‌های معروف وک گرفته تا همین قابلمه‌های کنسرو سازی. نسل‌های قدیمیش از جنس روی بوده که من در قسمت‌های بعدی فیلم بهتون نشون میدم. بعدها این قابلمه ها به مدل های لعابدار تبدیل شدن و میتونم بگم در این سالهای اخیر نسخه های خیلی پیشرفته ترش هم وارد بازار شده. حتی مدل های جدید ترش نسبت به مدلی که من دارم امکانات خیلی بیشتری هم داره. این دستگاهی که الان میبینید حدود 16-17 ساله که دارمش، ولی با اینکه قدیمیه هنوز خیلی خوب کار میکنه. من خیلی ازش استفاده زیادی میکنم. ظرفیت این قابلمه بسته به اندازه شیشه ها میتونه از حدود 40 تا شیشه تا 70 شیشه رو هم جا بده. البته دقیق بستگی داره به اون حجم و ارتفاع شیشه ها. اما یکی از مهمترین ویژگی هاش اینه که این دستگاه فقط تا دمای 100 درجه سانتیگراد بالا میره. زماندهیش هم از 10 دقیقه تا 120 دقیقه هستش. برای کنسرو هایی که با دمای 100 درجه آماده میشه کاملا ایمن و استاندارد هستش، ولی مثل کمپوت ها، مربا، سس ها و خیلی از کنسرو های اسیدی این دستگاه عالیه و کاملا جواب میده. اما برای مواد پروتئینی با اینکه نیاز به دمای 115 تا 121 درجه سانتیگراد دارن، مثلا برای از بین بردن اسپورهای باکتری بوتولیسم، این دستگاه مناسب نیست، چون فقط دستگاه‌های تحت فشار میتونن به دمای 115 تا 121 درجه سانتیگراد برسن. خب حالا میخوام وارد بخش زودپزها بشیم. ما ایرانی‌ها که زودپز رو خیلی خوب میشناسیم، به خصوص اون زودپزهای قدیمی در قرمزی که تقریباً تو هر خونه‌ای پیدا میشد. خیلی هامون هم ازش خاطره‌های خنده‌دار و گاهی هم اون خاطره‌های نه چندان خوب رو داریم. ولی واقعیت اینه که اون زودپزهای در قرمز ساخت یکی از معتبرترین شرکت‌های سوئیسی به نام ریکون بودش. به خاطر همین هم اونقدر قوی با فشار کار میکرد و سالها بدون هیچ مشکلی کار میکرد و هنوز هم خیلی ها ازش استفاده میکنن. خب از همینجا میخوام دستگاه‌های خودم رو با هم بررسی کنیم. اولین مدلی که بهتون نشون میدم زودپز سبز رنگ برند سیسله ساخت سوئیس هستش. این دستگاه
2 سطح فشار داره. مرحله اول دما رو به حدود 110 تا 112 درجه سانتیگراد میرسونه و مرحله بالاتر دما رو به حدود 117 تا 118 درجه بالا میبره. راستی درجه فشار و کارایی هر زودپز رو معمولاً یا روی در دستگاه حک میکنن یا در قسمت زیر قابلمه نوشته میشه. البته که همه این توضیحات داخل دفترچه مخصوص دستگاه هم هست، ولی خب معمولاً ما آدما دفترچه رو نمیخونیم، برای همین اینها رو واضح اینجا توضیح میدم که کار براتون راحت تر باشه. این مدل زودپز برای پخت و پز روزمره و برای کنسرو های نیمه حرفه‌ای یه دستگاه مناسب و قابل اعتماد به حساب میاد. یه نکته مهم در مورد زودپز بهتون بگم، در خیلی از مناطق دنیا به خصوص جاهایی که ارتفاع بالاست آب حتی به 100 درجه واقعی هم نمیرسه. مثلا بعضی جاها آب روی 96 درجه، 94 درجه، حتی 92 درجه میجوشه و این یعنی پخت غذا خیلی سخت‌تر میشه و خیلی چیزها دیر میپزن. زودپز این مشکل رو کاملا حل میکنه، چون با بالا بردن فشار داخل ظرف دمای جوش آب رو از 100 درجه هم بالاتر میبره. یعنی حتی اگر در منطقه‌ای زندگی میکنید که آب به 100 درجه نمیرسه، زودپز بهتون کمک میکنه که غذا کاملا بپزه و به دمای ایمن‌تری برسه. میرسیم به زودپز دوم که کیفیتش 1 درجه بالاتر از قبلیه. این مدل برند ریکون از سری دروماتیک هستش، همون شرکت سوئیسی که زودپزهای قدیمی در قرمزی ایران رو هم تولید میکرد. این مدل سیستم فشار خیلی دقیق تری داره و دما رو به صورت پایدار و ثابت به حدود 118 تا 119 درجه سانتیگراد میرسونه. یعنی کمی قوی تر و حرفه‌ای تر از سیزله عمل میکنه. هر دو دستگاه کاملا ایمن و بسیار با کیفیت هستن. ولی یه نکته مهم رو باید بگم، هیچ کدوم از این زودپزهای سوئیسی، چه مدل سیزله چه دروماتیک از ریکون، به دمای 121 درجه سانتیگراد استاندارد نمیرسه. یه نکته جالب در مورد زودپز که خوبه که بدونید، زودپز فقط دما رو بالا نمیبره، به خاطر اون فشار داخلی پخت غذا خیلی یک نواختر طی میشه. یعنی حرارت در تمام نقاط قابلمه یکسان پخش میشه، برخلاف قابلمه های معمولی که یه جا غل میزنه یه جا هنوز ولرمه. به همین دلیل خیلی از غذاها مخصوصاً حبوبات، گوشت‌ها، خورشت‌ها داخل زودپز هم سریع‌تر میپزن، هم طعم بهتر و جا افتاده‌تری پیدا میکنن، چون رطوبت غذا داخل خودش میمونه. این موضوع حتی توی کنسرو سازی هم مهمه، چون وقتی داخل ظرف دما پایدار و یک نواخت باشه، کیفیت نهایی کنسرو هم بهتر میشه. حالا رسیدیم به پرشر کنر، در واقع حرفه‌ای ترین قابلمه تحت فشاری که میتونیم در کنسرو سازی خونگی ازش استفاده کنیم. این دستگاه یک فشار سنج داره که از 0 تا 20 PSI درجه بندی شده. حالا نکته مهم اینه که ما برای کنسرو سازی ایمن فقط به عدد 15 PSI نیاز داریم، چون در این فشار دمای داخل قابلمه به حدود 121 درجه سانتیگراد میرسه و این دقیقاً همون دماییه که اسپورهای باکتری کلوستریدیوم بوتولونیوم عامل بوتولیسم در واقع فقط در همین دما از بین میره. این مدل پرشر کنر که در فیلم میبینید حتی توانش رو داره که تا 20 PSI بالا بره، ولی من هیچ وقت از اون عدد استفاده نمی کنم، چون استاندارد جهانی همون 15 PSI هستش و همین مقدار کاملا کافیه. حالا این دستگاه بیشتر به درد چه کسایی میخوره؟ برای کسانی که میخوان غذاهای کم اسید مثل کنسرو مرغ، گوشت، ماهی، حبوبات رو درست کنن و بعد سرد مصرف
کنن. میخوان ساندویچ مرغ درست کنن، نمیخوان مرغ رو داغ کنن. دیگه مجبور نیستن غذا رو بجوشونن یا داغش کنن. این دستگاه این امکان رو میده، چون هم باکتری رو از بین میبره هم اسپورها رو. حالا شاید این سوال برای بعضی دوستان پیش بیاد که اگه ما چنین دستگاه حرفه‌ای مثل پرشر کنر نداشته باشیم، آیا میتونیم اصلا کنسرو درست کنیم یا نه؟ من به عنوان کسی که سالها با انواع قابلمه ها کار کردم، از ساده ترین قابلمه معمولی گرفته تا زودپس های 2 مرحله‌ای و همین مدل های حرفه‌ای، کاملا صادقانه بهتون میگم بله میتونیم، اما به یک شرط مهم، اینکه آگاهی داشته باشیم و مرحله ها رو درست انجام بدیم. ببینید ما در قابلمه معمولی با زودپس های 100 درجه نمیتونیم اسپورهای باکتری کلوستریدیوم بوتولونیوم رو از بین ببریم، چون اسپورها فقط در دمای حدود 121 درجه نابود میشن. اما یک نکته خیلی مهم اینجا وجود داره. وقتی ما یک کنسرو کم اسید رو قبل از مصرف بجوشونیم یا به خوبی داغش کنیم، سم احتمالی بوتولیسم کاملا بی اثر میشه. سمش خطر اصلیه دیگه، با داغ کردن از بین میره. پس اگر ما مراحل آماده سازی رو درست انجام بدیم، زمان پخت رو رعایت کنیم، نکات بهداشتی رو رعایت کنیم و مهمتر از همه قبل از خوردن کنسرو رو بجوشونیم یا کاملا داغ کنیم، میتونیم با یک قابلمه معمولی هم کنسرو سازی امن رو داشته باشیم. پرشر کنر فقط یک انتخاب حرفه‌ایه برای کسانی که میخوان کنسروهای پروتئینی رو حتی سرد مصرف کنن. اما برای خیلی از کنسروها، برای خیلی از خانواده‌ها، روش‌های ساده‌تر هم کاملا جواب میده، به شرط اینکه قدم به قدم و آگاهانه انجام بشه. خب دوستان، حالا میرسیم به یکی از مهمترین نکته های ایمنی در کنسرو سازی. خیلی ها این سوال رو دارن که اگر ما دستگاه های حرفه‌ای مثل پرشر کنر نداشته باشیم، آیا میتونیم کنسرو های کم اسید رو به شکل ایمن درست کنیم یا نه؟ بله میتونیم، به شرط اینکه یک روش علمی خیلی ساده رو رعایت کنیم. این روش یک روش رسمی و علمی هستش که توسط BFR یا همون مؤسسه فدرال ارزیابی ریسک آلمان توصیه شده. این مهمترین مرجع ایمنی غذایی در آلمانه. حالا این روش چی میگه؟ مرحله اول اینه که ما کنسرو رو در هر دستگاهی که داریم میپزیم، حالا چه قابلمه معمولی باشه چه قابلمه وک 100 درجه‌ای. در این مرحله باکتری های فعال از بین میرن، اما ممکنه یک شکل خیلی مقاوم از بعضی باکتری های خاص باقی بمونه که بهش میگیم اسپور. حالا اسپور چیه؟ وقتی باکتری احساس خطر میکنه، مثلا گرمای بالا یا کمبود هوا احساس بشه، خودش رو داخل یک پوسته خیلی سخت قایم میکنه تا زنده بمونه. این حالت اسمش اسپوره. اسپورها در 100 درجه از بین نمیرن، فقط در 121 درجه تخریب میشن. پس در قابلمه معمولی ممکن اسپور باقی بمونه، اما این اصلاً به معنی خطر فوری نیست. بعد از پخت شیشه ها رو در دمای اتاق تا حدود 24 ساعت میذاریم استراحت کنن. در این زمان اگر اسپور وجود داشته باشه و اگر شرایط مناسب باشه، یعنی دمای اتاق، رطوبت، نبودن اکسیژن، ممکنه اسپور دوباره بیدار بشه و تبدیل به باکتری بشه و احتمالاً سم تولید کنه. اما نکته مهم اینجاست، خطر واقعی اسپور نیست، سمه. بر اساس گفته BFR این سم به شدت حرارت پذیره، یعنی اگر ما
قبل از خوردن کنسرو رو 10 دقیقه کامل بجوشونیم یا کاملا داغ کنیم، این سم 100% بی اثر میشه و غذا کاملا ایمن و قابل مصرف میشه. پس حتی اگر پرشر کنر نداشته باشیم، با رعایت مرحله اول و بعد یک گرم کردن کامل قبل از مصرف میتونیم کنسرو سازی امن و مطمئن رو داشته باشیم. این نکته رو هم بگم که خیلی مهمه. این چیزهایی که در مورد ایمنی کنسروهای خونه‌ای گفتم فقط مربوط به خونه نیست. متاسفانه در بعضی از مواد غذایی صنعتی هم همین نکات باید رعایت بشه و یکی از مثالهای مهمش کشکه. کشک واقعی ایرانی فقط از ماست درست میشه. از ماست کره میگیرن و دوغ کره حرارت داده میشه، غلیظ میشه و تبدیل به کشک میشه. این کشک واقعی نمک داره، pH پایینی داره و اگر تمیز و بدون افزودنی درست شده باشه اصلا محیط مناسبی برای رشد باکتریای خطرناک نیست با وجود نمک بالا و pH پایین. مشکل از جایی شروع میشه که هیچ وقت هم بهش اشاره‌ای نشده، ندیدم، که بعضی ها میان، حالا چه به صورت سنتی و چه به صورت صنعتی، برای زیاد کردن حجم کشک بهش آرد اضافه میکنن. آرد برای باکتری ها یک غذای عالی نشاسته داره، رطوبت نگه میداره و اسیدته کشک رو بالا میبره. وقتی چنین کشکی خشک بشه ممکنه اسپورهای طبیعی موجود در گرد و خاک در محیط روی اون بشینن. بعدها که دوباره خیس میشه کشک، این محیط آردی و مرطوب میتونه باعث فعال شدن باکتری و تولید سم بشه اگر پاستوریزاسیون درست انجام نشده باشه. برای همینه که همیشه گفته میشه کشک صنعتی رو یا سنتی رو قبل از مصرف بجوشونید، چون اگر سم احتمالی هم وجود داشته باشه با جوشوندن سم کاملا بی اثر میشه. اما کشک واقعی سنتی که آرد نداشته باشه و از ماست نمک تهیه شده باشه چنین خطری نمیتونه داشته باشه. من هم کشکی رو که در فیلم بهتون نشون دادم درست کردم، پاستوریزه کردم، خالصه، با pH پایین. درسته ما خب ایرانی‌ها برای غذا استفاده میکنیم، کشک رو میجوشونیم و خیلی هم خوبه، کاملا ایمن میشه، ولی کشک واقعی در واقع اگر آرد اضافه نشده باشه، pH پایینی داشته باشه، نمک داشته باشه، معمولا نباید خطری داشته باشه. دوستان اگر از بخش‌هایی در فیلم از تصاویر تکراری استفاده کردم، پوزش میخوام. علتش اینه که حجم توضیحاتی که باید در این فیلم گفته میشد خیلی بیشتر از زمانی بود که فیلمبرداری اجازه میداد. واقعا وقتی آدم وارد دنیای کنسرو سازی میشه میبینه پشت هر جزئیات کوچیک چقدر علم، تجربه، نکته وجود داره و هر چقدر صحبت کنیم باز هم جا برای گفتن هست. برای همین در بعضی بخشا مجبور شدم از تصاویر تکراری استفاده کنم تا توضیحات قطع بشه تمام نکات مهم رو منتقل کرد. اینجا هم میخوام یکی از قدیمی ترین قابلمه های کنسرو سازی شرکت وک رو بهتون نشون بدم. این قابلمه از جنس روی هستش، مربوط به سال 1900 میشه، یعنی درست همون زمانی که وک تازه تأسیس شده بوده و کنسرو سازی خونگی در آلمان رونق پیدا کرده بوده. قبل از اون ایده نگهداری مواد غذایی در شیشه در دهه 1890 توسط مخترع آلمانی غولف رمپل ثبت شده بود و کمی بعد شرکت وک در سال 1900 شکل گرفت و تولید انبوه آغاز شد. روی در این قابلمه یک سوراخ کوچیک می‌بینید. این سوراخ مخصوص قرار گرفتن دماسنج بوده تا دمای دقیق آب رو از همین بالا اندازه گیری کنن، چیزی که برای کنسرو سازی 100 سال پیش یک پیشرفت بزرگ حساب می‌شده. دوستان این فیلم یک معرفی کلی بود. خواستم دستگاه ها رو بشناسید، فرق فشارها و دماها رو بدونید، یک تصویر
درست از ایمنی کنسرو سازی داشته باشید، اما اصل کنسرو سازی مثل زمان پخت گوشت و یا مرغ، پخت حبوبات، روش‌های دقیق مخصوص هر ماده غذایی و هر دستگاه، همه اینها رو در فیلم‌های بعدی که می‌سازم با هم انجام میدیم، کامل و کاملا کاربردی. خب به آخر فیلم رسیدیم. تا بعد دوستان.